کشفیات تکاندهنده علمای هاروارد و سفیر پیشین امریکا، نشانه‌های اسلام در میان قبایل هندوی امریکا و سبب‌های پوشیده ماندن آن. در کشور امریکا دانشمندان علم تاریخ از دانشگاه هاروارد و سفیر سابق امریکا تاکید می‌سازند که هندوان سرخپوست ساکنان بومی امریکا مسلمان بودند و نمازهای پنجگانه را برپا می‌داشتند و زکات مال می‌دادند. از این رو مستملکه‌داران سفیدپوست آنها را به طور کلی نیست و نابود کردند. این پژوهشگران وجود نقش‌های هندی را اثبات نمودند که در میان آنها عباره محمد رسول الله یعنی محمد فرستاده الله است به چشم می‌خورد. از این رو برخی از قبایل هندیان بومی امریکا بر عقاید دین مبین اسلام بودند. این معلومات است که آن را رابرت دیکسون کرین سفیر پیشین ایالات متحده در دبی نقل کرده است. رابرت دیکسون کرین متفکر، حقوقشناس و یکی از چهره‌های کلیدی سیاست خارجی ایالات متحده در نیمه دوم عصر 20 محسوب می‌شود. او به حیث مشاور ارشد سیاست خارجی ریچارد نیکسون خدمت کرده است. در سال 1969 او معاون مدیر شورای امنیت ملی امریکا تعیین گردید که این نشان از نفوذ بلندی او در طرح‌ریزی استراتژی‌های جهانی داشت. در سال 1980 کرین به دین اسلام گرایید و نام فاروق عبدالحق را برای خود برگزید و باقی مانده عمر خود را صرف تحقیق فقه اسلامی، حقوق بشر و پیوند میان تمدن‌ها کرد. رابرت کرین خود از نسل چراکی بود و در نوشته‌های خود کوشش می‌کرد که میان حکمت کهن بومیان امریکا و توحید اسلامی شباهت‌ها پیدا کند. محض همین جستجوهای عرفانی او زمینه شد که بعضی دایره‌ها با استناد به او فرضیه مسلمان بودن چراکی ها را تبلیغ کند. کرین در مقاله‌اش احیای حکمت کلاسیکی اسلام در عنعنه های چراکی 3 اکتبر 2004 در وبسایت مسلمانان امریکا انتشار یافت. بر تعلق قبیله چراکی به امت اسلامی تاکید ورزیده است و گفته است که قبیله چراکی 5 مرتبه در روز نماز می‌گذاشتند، روزه رمضان می‌گرفتند و دعاهایشان را با کلمه یا الله آغاز می‌کردند. او اینچنین گفته است که تا سال 1895 میراث حج در بین چراکی وجود داشت. بجز این او ذکر کرده است که چون مستملکه‌داران آن هندیان را در حال گزاریدن نماز به شیوه مسلمانان می‌دیدند، ایشان را به زندان می‌افکندند و این مردم یعنی قبیله چراکی ماه شریف رمضان را روزه می‌داشتند و حتی در سرزمین ایندیانا واقع در شمال ایالات متحده در زمین‌های آمریکا مقامی را همچون معبد بزرگ برای انجام دادن حج بنا کردند. در آنجا به طور رمزی رسم طواف را به جای می‌آوردند، زیرا قدرت سفر به سوی جزیره عرب و بیت الله را نداشتند. و چون سالهای 1830 فرا رسید، حکومت امریکا حکم کرد که قبیله چراکی را از شرق کشور به سوی میانه غرب در چیله زمستان کوچ دهند. آنگاه هندیان چراکی دریافتند که آنها را به قتل خواهند رسانید و احتمالاً این حکم قتل بر آنها به سبب تعلق داشتن آنها به دین اسلام صادر شده بود. از این رو گروه از ایشان به سوی شمال گریختند و گروه دیگر میان راه از شدت سرما هلاک شدند و گروه سوم به منزل رسیدند. اکنون خواننده هوشمند سوال کند چگونه است که ما به این اسناد مهم تاریخی بشریت دسترسی نداشتیم؟ جواب بر پایه منطق روشن است. هنگامی که غرناطه یعنی گرنادا سقوط کرد و عرب‌های مسلمان از اسپانیا رانده شدند، حاکمان آن وقت نمی‌خواستند که مردم آگاه شوند که مسلمانان کایه‌ها در آن سوی اقیانوس اطلس حضور دارند. این نکته اول است. نکته دوم آن است که چون محققان آمریکایی و دیگران کوشیدند این حقیقت را بر عامه آشکار سازند، از جانب دایره‌های اکادمی و علمی مورد تهدید قرار گرفتند که اگر کمترین معلومات را در این باره آشکار کنند از کار اخراج خواهند شد و منابع مالیشان قطع خواهد گردید. اما گروهی از دانشمندان بزرگ و پاک وجدان که از دانشگاه‌های معتبر چون دانشگاه هاروارد و اسمیتسونیان برخاستند و این محاصره معلومات تاریخ را شکستند. این علما از نژادهای گوناگون هستند: آمریکایی، انگلیس، آلمانی، اسپانیایی، چینی، آفریقایی جنوبی و هندی. در میان آمریکاییان سایروس گاردون که زبانشناس برجسته و متخصص باستانشناسی بود قامت افراخت و نیز بری فل از دانشگاه هاروارد که منبع کشف کتیبه نام محمد رسول الله بود که با خط کوفی در ایالات نوادا حکاکی شده است و دیگران همچون الکساندر فان ویتناو که آلمانی است باب اولی کتاب خویش را محض به بیان استبداد و دیکتاتور بخشیده است که در محیط دانشگاهی آمریکا حکم فرما بود.